باز ماه رمضان شد و میخوای روزه بگیری، استرست هم اینه که جون ورزش کردن نداری، موقع افطارم انقدر گرسنت میشه که هر چی جلو دستت باشه میخوری، از طرفی هم میخوای چاق نشی و بدنت از فرم خارج نشه. کاری نداره که با چند تا تغییر ساده تو برنامه تمرین و تغذیه‌ات میتونی هم بدنت رو فرم نگه داری، هم کاهش وزن داشته باشی. اولیش اینه که تو وعده‌های سحر و افطارت آب بیشتر، پروتئین بیشتر و سبزیجات مصرف بکنی تا در طول روز احساس گرسنگی نداشته باشی. راه دومش هم اینه که میتونی بیای از دستگاه خوابیده لاغری ما استفاده بکنی، چون چربیای بدن تو میاد به انرژی تبدیل میکنه و در طول روز اصلا احساس گرسنگی نمیکنی و در کنارش پوستت هم لیفت و سفت و جوون میکنه. راه سومش هم اینه که میتونی با یه برنامه نیم ساعته ساده‌ای که ما برات طراحی کردیم تحت نظر ما یه سری تمرینات انعطافی ساده رو انجام بدی که بدنت هم سر حال شاداب بشه. اگه میخوای بیشتر راهنمایی بکنم، همین الان کلمه رمضان رو همینجا برام بنویس.